ولایت ختلان در مقیاس جمهوری یکی از ولایت‌های کلانترین اگراری محسوب یافته سمت اساسی کشاورزان آن پختکاری، سبزوارکاری، باغداری و چارواداری میباشد. کشاورزان ولایت ختلان سیاست اگراری حکومت جمهوری تاجیکستان و دستور سپارش‌های پیشوای معظم ملت را اوید ثمرانک و عاقلانه استفاده بردن زمین و از یک زمین گرفتن دو سه حاصل درک نموده پیوسته کوشش می‌نمایند که استحصال محصولات کشاورزی را زیاد نموده سبد استعمالی مردم را بای و غنی گردانند. ذکر باید نمود که کشاورزان ولایت ختلان همساله با توصیه عالمان و متخصصان ساحه کشاورزی در کشت و پرورش زراعت‌ها از تخمی‌های سرحاصل به اقلیم مطابق استفاده برده تا اینکه استحصال محصولات کشاورزی را افزون نموده نه تنها بازارهای استعمالی مملکت را با محصولات وطنی تامین نمایند بلکه در بلند برداشتن سطح اقتصادی کشورمان سهم ارزنده خود را گذارند. طوری از تحلیل و جنبش 6 ماه سال روان برمی‌آید کشاورزان ولایت در نتیجه اندیشیدن تدبیرهای ثمربخش و ثمرانک استفاده بردن یک قطعه زمین در این دوره حجم عمومی استحصال محصولات کشاورزی را به 12 میلیارد و 997 میلیون و 998 از 4000 سومانی رسانیدند که افزایش آن در مقایسه نسبت همین دوره سال گذشته 110% از جمله در بخش رستنی پروری 10 میلیارد و 453 میلیون و 330 از 3000 سومانی و در بخش چارواداری باشد 2 میلیارد و 544 میلیون و 667 از 9000 سومانی را تشکیل می‌دهد. باعث قید است که خواجگیداران شهر و نواحی ولایت ختلان همساله در کشت و پرورش زراعت‌های کشاورزی از عامل‌های اگرتکنیکی ثمرانک استفاده برده تا اینکه از دانه کشته‌شان حاصل دلخواه خویش را به دست بیارند. بنابر اطلاع سرریاست کشاورزی ولایت ختلان در همین دوره در همه شکل‌های خواجگیداری 497835 از 2 تن غلط‌دانگی ها 173748 از 8 تن کارتوشکا 977995 تن سبزوار 395223 تن پولیزی ها 91455 تن میوه‌جات و 2681 تن انگور استحصال نمودند که نسبت همین دوره سال گذشته استحصال کارتوشکا 7987 تن سبزوار باشد 93298 تن پولیزی ها 113615 تن و میوه‌جات باشد 16154 تن زیاد می باشد. همه این دستاوردها از رشد ساحه کشاورزی در ولایت و ثمره منت اهلانه خواجگیداران در استحصال محصولات کشاورزی دلالت می‌دهد. کشاورزان ولایت ختلان اوید به اجرای دستور سپارش‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امالی رحمان جهت زیاد نمودن میدان کشتی زراعت‌های کشاورزی ثمرانک استفاده برای زمین‌های خواجگی‌های دهقانی زمین‌های چسک‌های نزد اولگی زمین‌های نزد تشکیلات و مؤسسات و خواجگی‌های رسانه‌ای شخصی از یک قطعه زمین گرفتن دو سه حاصل بلند برداشتن حاصل نوکی زراعت‌های کشاورزی سری وقت به تلف جمع‌آوری نمودن زراعت‌های کشاورزی و با این وسیله ذخیره نمودن محصولات‌های خوراکواری برای 2 سال اینچنین تامین امنیت غذایی مملکت یک قطار کارها را به اتمام رسانیدند. این حال در ولایت کشتی اساسی زراعت‌های کشاورزی از 328081 گکتار 349754 گکتار 102.4% کشت کرده شده به اتمام رسانیده شده است. حالا جمع‌آوری کشتی زراعت‌های کشاورزی باز سرعت ادامه داشته حاصل زراعت‌ها فراوان بوده. کشاورزان در زمین‌های از جمع‌آوری خالی شده کشت تکراری زراعت‌های کشاورزی را به راه مانده ایستادند. با مقصد فراوانی بازار استعمالی و تامین نمودن اهالی با سبزوات تر و تازه این سال کشاورزان در میدان 21866 گکتار کشت سبزوات گرفتند که نسبت همین دوره سال گذشته 606 گکتار زیاد می باشد. در این دوره در همه بخش‌های خواجگیداری میدان 17734 گکتار سبزوات جمع‌آوری کرده شده 977795 تن سبزوات استحصال گردید که نسبت همین دوره سال گذشته 93289 تن زیاد می باشد. بابت بلند برداشتن حاصلناکی زراعت‌های کشاورزی و از یک زمین گرفتن 3-4 حاصل تشکیل گرمخانه‌ها بهتر نمودن تامینات بازار استعمالی با محصولات خصوصیت وطنی و جهت اکولوژی تازه موافق معلومات سرریاست کشاورزی ولایت در همه بخش‌های خواجگیداری گرمخانه‌های دویم عمل کننده در میدان 60.4 گکتار کشت سبزوات بربطی گذرانده شده. از این حساب 1539 تن محصولات کشاورزی از جمله 533 تن پمیدور
163 тонна бодиринг ва 843 тонна дигар сабзавотҳо истеҳсол карда шудааст. зикр бояд намуд ки хоҷагидорони шаҳру навоии вилоят бо истифода аз гармхонаҳои мавсимӣ ҳамасола аввалин шуда бозорҳои мамлакатро бо сабзавоти тару тозаи барвақтӣ таъмин менамоянд. соли равон дар майдони 1327 гектар дар гармхонаҳои мавсимӣ кишти сабзавоти барвақтӣ гузаронида шуда аз ин ҳисоб 42122 тонна сабзавот аз ҷумла 15832 тонна помидор, 10893 тонна бодиринг ва 15397 тонна дигар нави сабзавотҳо истеҳсол намуданд ки ин дастовардро аз самараи меҳнати ҳалолу шабзиндадориҳои деҳқонони асили вилоят башорат медиҳад. баъди ҷамъоварии кишти асосии зироатҳои кишоварзӣ мувофиқи дурнамо бояд хоҷагидорони шаҳру навоии вилоят дар майдони 129500 гектар кишти такрории зироатҳои кишоварзиро баромонанд. то ба имрӯз дар майдони 129795 гектар кишти такрориро баромонданд ки 102% дурнаморо дар бар мегирад. кишоварзон طبق معلومات‌های فوری از اجرای نقشه کشتی تکراری که 129500 گکتار را تشکیل می‌دهد و تصدیق کرده شده است در میدان 129795 گکتار کش را برآمدند که 102% نقشه را تشکیل می‌دهد و نسبت سال گذشته 2642 گکتار نسبت دورنما 295 گکتار زیاد میباشد. قید کردن با مورد است که پیشوای معظم ملت ضمن واخوری با کشاورزان جمهوری در ناحیه دنقره تاکید بر آن داشتند که اساساً کشتی تکراری زراعت‌های کشاورزی از حساب غله‌دانگی‌ها براه مانده شود و عین حال در ولایت ختلان 70% کشتی تکراری زراعت‌های کشاورزی از حساب غله‌دانگی‌ها براه مانده شده است که این به تامین امنیت وزقواری کشور مساعدت می‌نماید. امروز کشتی تکراری زراعت‌های کشاورزی ادامه داشته امکانیت کشت داریم و کوشش می‌نماییم از همه امکانیت‌ها استفاده نموده اجرای کشتی تکراری زراعت‌های کشاورزی را به 102% رسانیم. حالا نشونمایی کشتی زراعت‌های کشاورزی در حالت خوبی سبزیش و تحت نظارت متخصصان قرار داده شده و ما از این حاصل فراوان را انتظاریم. ҳадафи асосии кишоварзони вилояти Хатлон аз баромондани кишти такрории зироатҳои кишоварзӣ ин пеш аз ҳама афзун намудани истеҳсоли он, таъмин намудани аҳолӣ бо маҳсулоти кишоварзӣ ва саҳм гузоштан дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат мебошад. холмуроди ниёзӣ, ғайруишҳои мардон, намозали эргаш барои барномаи таҳлилии 7 рӯзи Хатлон.